الان برای چی اومدید زندان؟ ولی خب شریکم پولم برداشت، برای همین نتونستم قسطی وام پرداخت بکنم. مامان دایی اومده. چرا لاغر شدی دفعه؟ والا من هر دفعه هم دهنم فکر نمی‌کردم اینقدر بی‌طاقتت بشم. دلم برات تنگ شده. بفرم. باشه احیانا کسی نمیاد اینجا یه کیف گم کرده باشه. نه چطور؟ ما یه مقدار طلا پیدا کردیم. شما آقایی نیستین که تو تلویزیون اخبار استانشون تو میداد؟ بله. تو محل این بم صدا کرده. فقط 10 نفر به من زنگ زدن پیغام فرستادن به رحیم بگو افتخار مایی. مدرکی که ای بابا همه عمرش یه روده راست شکمش نبوده. حالا ایشون شده قهرمان. من که بی سر صدایم خوبی کردم شدم طلبکار بی‌شرف ظالم. بابایی من دروغ نمیگه. من نمیدونم این مرتیکه کیه که تو به خاطر این آبرو خودت و خانواده‌تو داری ببر. این مرتیکه همه زندگی منه. بابا من یه کار نکرده باشی آبرو خود تو خانواده رو ببری دیگه نتونی توی شهر سر بلند کنی. چه کار کردی؟ چرا کار کردی؟ چیکار کردم؟